بریم اینو داغونش کنیم ببینیم توش چه خبره. لایکو بزن و بریم سراغ ویدیو. واقعا نسبت به قیمتش خیلی کوالیتی خوبی داره. هر کاری کردم نتونستم اینجا رو باز کنم. این که یه فلاپه، یه قاب اصل کاری اینجاست. یه باتریشه، اینم بردشه و این قسمت هم جایی که اینا رو بتونی شارژ کنیم میره تو این. چجوری بود خدا؟ این حالتی. چیزی خیلی خاصی هم نداره، ایدونه صفحه نمایشگر رو همین باتریش. باز و بسته کردنش هم خیلی راحته. نه همین میگیری دست دادین و از اینجا جا میزنیم همین راحتی. بیا اینم که کلا با چسب چسبونده بودن روش دیگه، اینجوری همین راحت. ولی در کل کیفیت خوبی داشت. حالا تقریبا 2-3 سال من استفاده کردمش. از اینجا هم شارژ میشه. آها اینو من خریده بودم فکر کنم گوشی هم شارژ میکرد، ولی خب اونقدر قوی نبود. خب چون همین یه باتری کوچیکو داره دیگه. ولی خب از اینجا از پورتش معلومه که گوشی هم شارژ میکنه. یه پورت یو اس بی داره. فشار میدی اینجا خار داره، این خارا باید بره سر جاش. به سختی تونستم ببندمش، یه ذره داستان بود. ولی خب همزمان میبینید که هیچ خطی روش نیفتاده، درست باز و بسته شد. در کل از این محصول من راضی ام. فقط احساس میکنم به نسبت بقیه ایرپادا، ولی احساس میکنم به نسبت بقیه ایرپادا یکم زودتر شارژ خالی میکنه. ولی خب در کل من ازش راضی ام دیگه، چون کلا 400,000 تومان بیشتر قیمتش نبود. الان 2-3 سال میگذره نهایتا شده باشه 1 تومن اینا. خلاصه اگه با این ویدیو حال کردی، ویدیوی آنباکسینگ اینو، استفاده کردنش و تست بررسیشو گذاشتم تو همین کانال و آخر ویدیو براتون نمایش داده میشه. این بالا هم میذارم، کلیک کنید میتونید ببینید، یا اگه نتونستید پیدا کنید لینکشو میذارم توی قسمت توضیحات، توی قسمت دیسکریپشن. لینک 2-3 تا ویدیو از این دارم میذارم، هم میتونید تستشو ببینید، هم میتونید بررسیشو ببینید، هم موقعی که سالم بود این رقص نور داشت، همه چیشو میتونید ببینید. و اگه با ویدیو حال کردید یه لایک واسم بذارید این پایین، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و تو کامنت ها بگید که براتون چی آنباکس کنم.